رسیدیم به اروگوئه. درون انداختم تو آب. چقدر فاز ولیعصر داره این خیابون با درختاش. اگه ندونی تو این کشور چه خبره خیلی از ظاهرش نمیشه تشخیص داد. قرمه سبزی. Very good. Very nice. به اروگوئه خوش اومدیم. شاید مدرن ترین و پیشرفته ترین کشور آمریکای جنوبی، کشوری که خیلی همون شاید به خاطر فوتبال بشناسیمش، اما اینجا جاییه که از نظر اقتصاد، از نظر تکنولوژی، امنیت، آموزش، رفاه مردم و حقوق بشر یک سر و گردن از همسایه ها و همقاره‌هاش بالاتره. تا آخر این ویدیو با من باش تا ببینیم چرا اروگوئه انقدر پیشرفته است و چرا بهش میگن سوئیس آمریکای جنوبی. با کشتی دارم میرم مونته پایتخت اروگوئه. راحت ترین و بهترین وسیله نقلیه برای رفتن از آرژانتین به اروگوئه با کشتیه. یا به مونته میشه رفت که با 2 ساعت و نیم ساعت زمان با کشتیه، و یا به شهر کولونیا که شهر خیلی خوشگله کوچولوی توی اروگوئه که با 1 ساعت کشتی نوردی میرسی. من تصمیم گرفتم مستقیم برم مونته بلیتش $60 بود. محوطه داخل کشتی 2 ساعت و نیم طول میکشه. تقریبا الان رسیدیم به اروگوئه، مونته پایتختش. اینجا نمیمونم ولی میرم پونتا استه. از این شهر شروع میکنم. الان باید برم اتوبوس پیدا کنم. 1 ساعت و 45 دقیقه با اتوبوس راهه. برم پونتا استه که 2 روز اونجا بمونم و بعد از اونجا دوباره برمیگردم اینجا پایتخت. اتوبوس 2 طبقه به سمت پونتا استه. $10 تقریبا بلیتش. 2 ساعت راهه. تقریبا 8 شب میرسیم. که میبینم بین اروگوئه و آرژانتین، اینجا خیلی غذای سالم و سالاد و سبزیجات و آب میوه تازه و اینا خیلی راحت تر گیر میاد. توی آرژانتین واقعا سخت بود. همچین چیزی پیدا کردن. تو برزیل هم بود، سر هر خیابونی آب میوه فروشی بود. اروگوئه از نظر مساحتی یکی از کوچکترین کشورهای قاره هست. بعد از سورینام کوچکترین کشور به حساب میاد. 3.5 میلیون جمعیت داره که نصف این جمعیت توی مونته پایتخت اروگوئه زندگی میکنن و توی شرق این قاره بین آرژانتین و برزیل قرار داره. از زمانی که پرتغالی ها و اسپانیایی ها سر مناطق مختلف این قاره می جنگیدن، اروگوئه جزو استعمار اسپانیا در اومد و از سال 1825 استقلال خودش رو گرفت و از همون اوایل با اعمال سیاست‌های متفاوت این کشور رو خیلی کشور پایدار و مستقل و موفقی کرد که از اوایل قرن 20 به اینجا میگفتن سوئیس این قاره، که بی‌دلیل هم نبوده. از نظرهای اقتصادی و امنیتی و خیلی چیزهای دیگه فوق‌العاده پیشرفته هست، فوق‌العاده جلوتر از کشورهای دیگه آمریکای جنوبی هست. توی قاره‌ای که فساد و فقر و مشکلات اجتماعی بیدار
ایجاد میکنه، اروگوئه موفق شده که توی قسمت‌های مختلف زندگی مردم قانون‌ها و رفرم‌هایی رو بیاره که تاثیرهای بسیار مثبتی روی زندگی مردم داشته و این باعث شده که مردم این کشور کوچیک جزو خوشحال‌ترین و خوشبخت‌ترین های این قاره باشن و اکثرشون از یک رفاه خوبی برخوردار باشن. احتمالاً تو هم مثل من بیشترین چیزی که در مورد این کشور شنیدی فوتبال هستش. اگه نه همین الان توی کامنت ها برام بنویس قبل از اینکه جلوتر بریم چه چیز دیگه از این کشور شنیدی و برات جذاب بوده. اما اگه فوتبال مهمترین نکتهش بوده، بی‌دلیل هم نیست. این کشور با اینکه خیلی کشور کوچیکیه، یکی از پرطرفدارترین ملیت‌های دنیا و موفق‌ترین ملیت‌ها توی فوتبال. اروگوئه میزبان اولین جام جهانی در دنیا در سال 1930 بوده که اون جام جهانی رو هم برنده شد. یک جام جهانی دیگر رو هم برنده شد. 2 بار تا حالا قهرمان دنیا شده و 15 بار قهرمان آمریکای جنوبی. خیلی از اسطوره‌های فوتبال بزرگ از این کشور اومدن. شاید معروف‌ترینشون و مدرن‌ترینشون سوئیس باشه که خیلی همون میشناسیم و اینجا هم مثل آرژانتین فوتبال خیلی بیشتر از یک ورزشه و علاقه بسیار زیادی و تعصب بسیار زیادی مردم این کشور روی این ورزش دارن. من الان توی شهر پونتا استه هستم. 1.5 ساعت تقریبا شرق مونته ویدئو هست. یکی از لاکچری ترین شهرهای کل قاره آمریکای جنوبیه. یکی از جاهایی که خیلی از آدمای کشورهای همسایه، برزیلیا، آرژانتینی‌ها، خود اروگوئی‌ها و خیلی اروپایی‌ها برای تعطیلات تابستون میان اینجا. معروفه به ساحل‌های بسیار زیباش، هتل‌های لاکچریش، ویلاهای لاکچریش، یاخت کلاباش و خلاصه خیلی فضای تابستونی و لاکچری و رستوران‌های خوب، غذای خوب، همه اینا. الان که زمستون، تقریبا زمستون آمریکای جنوبیه، خیلی شهر خلوته، هوا خنکه، نسبتا سرده. البته امروز روز آفتابیه ولی خب درجه هوا پایینه و خب شهرم خیلی خلوت‌تره. تابستون این قاره که همون مثلا ماه ژانویه، فوریه اینا های سیزنش هست اینجا بیای. این شهر قلقله است و کلی آدم میان اینجا برای سپری کردن تعطیلات. بریم یه چرخ تو این شهر بزنیم ببینیم که چرا انقدر محبوب دل هاست. بدبخت شده. درون انداختم تو آب. خیلی ناراحت شدم. بدترین جایی بود که میشه درون از دست بدیم چون فوق العاده امروز باش کار داشتیم. یعنی درون لازم ترین روز کل این سفر امروز بود. رفت بالا سریع گفت باتری نداره. نمیدونم چرا نفهمیدم باتری نداره. نباید اصلا میرفت بالا. تا رفت بالا گفت باتری نداره. اومدم برش کردونم بم خاموش شد. اومدم به این ماهیگیرای اینجا گفتم میخوام بیان کمکم کنم ببینم پیداش میکنیم یا نه. بله اونها گفتن که میتونن بهت کمک کنن. وای جی پی تی خفه شو. جی پی تی خفه شو. این آقای داره غواصی میکنه، قایق تعمیر میکنه. گفت میرم نگاه میکنم ولی خیلی داره طول میکشه. من باید برم همین که دیگه انقدر توی آب بمونه اصلا کارش یعنی پیدا کردنش هم فایده نداره. بخیر از مونته ویدئو. من دیروز از پونتا استه اومدم به پایتخت اروگوئه. حدود 2 ساعت رانندگی بود. اینجا مرکز اقتصادی و سیاسی اصلی کشور. گفتیم 1/3 جمعیت اروگوئه اینجا زندگی میکنن. بریم امروز این شهر رو بگردیم. کشوری نیستش که عجایب 7 گانه و چیزای توریستی خیلی معروفی داشته باشه، اما این نشونه این نیستش که چیز کمی برای ارائه داره
کلی زیبایی و قشنگی هم توی این شهر هم توی این کشور هست و با هم بریم بعضیاشون رو ببینیم. مردم اروگوئه اکثرشون اروپایی تبارن، تقریبا 90% ریشه هاشون به اسپانیایی ها و ایتالیایی ها برمیگرده. 1% خیلی کمی 8-9% مستیتو هستن. توی ویدیو پاراگوئه گفتیم مستیتو نژادیه که یک ترکیبی از نژاد اروپایی و بومی های اینجا و 1% خیلی کمی هم آفریقایی تبار دارن که از نوادگان برده هایی هستن که قبلا اینجا بودن و سرخپوستا و بومی های این منطقه تقریبا توی دوران استعمار از بین رفتن. واسه همین هم ظاهر مردم هم فرهنگشون اینجا خیلی شبیه اروپایی ها هست و حس و حال این شهر هم همین حالت رو به آدم میده. شهر خیلی گرونی هست نسبت به جایی که تا الان توی این سفر اومدم. به نظرم همه چی قیمتا خیلی نسبت به جاهای دیگه بالاتره. از نظر مذهب اکثر مردم اینجا مسیحی هستن اما کشور مذهبی اصلا نیستن. خیلی سال پیش همون اوایل قرن 20 اروگوئه مذهب از دولت کاملا جدا کرد و یک کشور کاملا سکولار هستش که هیچ اجازه دخالتی از مذهب و توی مسائل آموزشی و سیاسی اونجور چیزا نمیده و همین هم باعث شده که مردم اینجا کلا اکثرشون نیمیشون خودشون اصلا مذهبی حساب نکنن با اینکه اکثرا مسیحی هستن، حتی اگه رسمی و اکثرا دینشون مسیحیت هست. چقدر فاز ولیعصر داره این خیابون با درختاش. اینجا منطقه پوکیتوس نزدیک دریا، ساحل و یکی از منطقه‌های خیلی خوب مونته ویدئوست. کسایی کشورها هستن تو دنیا که خیلی کوچیکن ولی خیلی هوشمندانه کشورهاشون رو به یه جای خیلی موفق و پایداری رسوندن، نذاشتن که مثلا این کوچیک بودن کشور، مساحت کمش، نداشتن مثلا نیروی انسانی چندین میلیونی و منابع طبیعی خیلی آنچنانی و فلان و اینا باعث بشه که به اون جاهایی که مثلا میتونن برسن نرسن. مثل سنگاپور، مثل خیلی از کشورهای کوچیک اروپایی، مثلا لیختنشتاین، موناکو. حالا از اینا خیلی کوچیکن ولی سنگاپور مثلا یه نمونه خیلی خوبشه. اروگوئه هم دقیقاً یه همچین شرایطی داره، بین دو تا کشور گول‌پیکر از نظر قدرتی و سایزی و اقتصادی، آرژانتین و برزیل. جایی که واقعا مثلا جایی برای رقابت بین اینا نمیمونده کاری کرده که توی هر زمینه‌ای که توی این کشور نگاه کنیم واقعا یه سرگردن جلو هستن از نظر فرهنگی و پیشرفت. معمولا این کشورها رو که ببینین خیلی کم پیش میاد که مثلا یک کشور تو زمینه محیط زیست خیلی جلو باشه، بعد از نظر مثلا آموزشی و تحصیلاتی مثلا خیلی عقب باشه یا همین رو دست در دست هم میده. نکته اینه که وقتی که روی یه چیزی مثلا تحصیل و فرهنگ یک کشور خیلی سرمایه گذاری میکنی، از یه زمان دور سکولار بودن برات مهمه، تحصیل آزاد و مجانی برات مهمه که توی این کشور خیلی سال وجود داره، مدرسه اجباریه، مدرسه مجانیه و همه اینا باعث شده که مثلا توی محیط زیست یکی از کشورهای خیلی جلوی دنیا باشن. تقریبا اکثر انرژی این کشور از انرژی‌های تجدیدپذیر درست شده و توی مسائل محیط زیستی خیلی پیشرفته هستن و مثلا یه طرح‌هایی پیاده کردن مثل طرح سیبال که 2007 به تمام دانش آموزای کلاس اول دبستانی یه دونه لپتاپ رایگان دادن و اینترنت رو تقریبا برای همه توی کشور فراهم کردن. یکی از اولین کشورهایی که تو دنیا این کار رو انجام داده و هدفشون این بوده که نسل جدید از سن کم چه تو شهرهای بزرگ چه تو روستاها که خب امکاناتشون مسلماً کمتر از شهرهای بزرگه دسترسی به تکنولوژی رو داشته باشن و همینو خب بازتابش توی همه چیز این کشور میشه دید. مرسی که این همه سال اینجا بودی، حال دادی به هر کی اینجا رد شده. میدونی حسی که از مونته ویدئو میگیرم اینه که خیلی
ساختموناش اونجوری زرق و برقدار و خیلی مدرن و اینا نیستن. یه جوری انگار مثلا اگه ندونی تو این کشور چه خبره خیلی از ظاهرش نمیشه تشخیص داد، میدونی؟ بعد انگار که خود شهر اینجوریه که ببین من حالم خوبه، خودم میدونم حالم خوبه، خیلی مهم نیست تو چی در مورد فکر میکنی، حالم خوبه، آدمام حالشون خوبه، اوضاع تحت کنترله در هر صورت و خیلی دنبال زرق و برق و ظاهر و اینا نباش. البته اینا به این معنی نیست که همه چی تو این کشور پرفکته و مشکلی ندارن و اینا، ولی خب داریم مقایسه میکنیم با بقیه کشورهای این قاره و مشکلاتی که معمولاً توی این قاره خیلی بارز هستن، به چشم میان و همیشه میشنویم. شاید روزی نباشه که مثلا گوشه‌ای توی آمریکای جنوبی تظاهراتی نباشه، اعتصاباتی نباشه واسه شرایط اقتصادی، واسه فساد. اینا چیزاییه که توی این یکی دو قرن گذشته همیشه و همیشه هی تکرار شده و این رنکینگ کشورها یکم عوض شده. مثلا ونزوئلا یه زمانی بهترین کشور قاره، در حال حاضر یکی از بدترین ها از نظر اوضاع اقتصادی. آرژانتین همینجور یه زمانی بهترین، یه زمان بدترین. هی این لیستا بالا پایین میشه ولی مشکلات میچرخه و کاملا از بین نمیره و توی یه همچین قاره‌ای کشور به این کوچیکی نشون میده که تو خیلی از مسائل خیلی جلوتر از بقیه هست و خیلی مشکلات رو حل کرده و خب شاید هم خیلی در موردش حرف زده نشه چون کشوریه که خیلی حالا اسم آنچنانی نداره و تحت شعاع همین کشورهای بزرگ همسایه‌اش خیلی موقع‌ها قائم بشه یا دور بشه از اون توجهی که باید بهش بشه. توی پارک رودو هستم نزدیک ساحل و این مجسمه کنفوسیوس رو اینجا دیدم. کنفوسیوس یکی از فیلسوفای مشهور چین بوده 2500 سال پیش که خیلی افکارش و عقایدش توی فرهنگ چین و آسیا طرفدار داره و خیلی به عقایدش احترام میذارن. پایین این مجسمه نوشته که La educación debe ser sin discriminación de clases، یعنی اینکه تحصیلات باید فاقد از تبعیضات طبقاتی باشه، چیزی که توی این کشورم گفتیم بهش خیلی اهمیت میدن و جالبه که مجسمه اینجاست و جالبه که توی یکی از پارک‌های بوئنوس آیرس هم فکر کنم پارک اکو بود، یه پارک نزدیک اونجا یه مجسمه از کنفوسیوس گذاشته بودن. این ساختمونم هتل معروف سافیتل کاراسکو، این منطقه کلا لب ساحل منطقه کاراسکو بهش میگن. یکی از قدیمی ترین و مجلل ترین هتل‌های شهره و یک کازینوی خیلی معروفی داره. کلا اروگوئه توش قمار و کازینو و اینا آزاده و یکی از دلایلیه که از کشورهای همسایه مخصوصا برزیل خیلی توریست اینجا میاد. توی پونتا دل استه هم چند تا کازینوی خیلی بزرگ بود. برزیلیا عاشق قمار کردنن و قمار توی برزیل ممنوع بوده. الان تقریبا یه ساله که یه جورایی دارن قانونیش میکنن ولی باز در کل یه چیز خیلی پیچیده‌ایه و جزو کشورهایی که مثل چین و البته قمار کلا همه جا دنیا طرفدار زیاد داره ولی جزو کشورهای خیلی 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 قماربازه و عشق قمار کردن و برای همین بودن کشوری بغلشون که کازینو و اینا در اختیار مردم خودش باعث میشه که خیلی توریست اینجوری بیان اینجا. توی پونتا دل استه یه کازینوی خیلی بزرگ بود که حتی هزینه سفر گردشگرا رو میده از برزیل، مثلا پول هواپیما و همه چی بیان اینجا هتل مجانی اینا رو میده که فقط بیاین اینجا شما قمار کنین چون بالاخره میدونن که صاحب کازینو میدونه که هات اونجا باز بشه تو همیشه یک بازنده ای. میبینی پرچم برزیل هم جزو چند تا پرچمیه که زدن در گذاشتن. این آمفی‌تئاتر ورانوه، یه آمفی‌تئاتر خیلی قدیمی و معروفه توی شهر و کلی مثلا برنامه‌های موزیکال و تئاتر و اینا با توش اجرا میکنن. آمفی‌تئاتر سربازه
و مهمترین اتفاقی که اینجا میفته کارنواله که توی اروگوئه هم خیلی مجلل جشنش میگیرن و اینجا جای اصلیه که کارنوالا اون تیمای مدرسه‌های مختلف کارنوال میان میرقصن و امتیاز میگیرن و خلاصه برنامه اصلی رو اینجا برگزار میکنن. کنارش هم این ساحل بسیار زیبا و این اسکایلاین مونته. این نماد یادبود هولوکاست توی مونته ویدئو. اروگوئه یک جمعیت خیلی بزرگ یهودی داره که بعد از جنگ جهانی دوم و بعد از هولوکاست تعداد مهاجران یهودی که به اینجا پناه آوردن خیلی زیاده و بخش خیلی بزرگی از جامعه اروگوئه و همچنین آرژانتین شدن. کلاً هم چون کشوریه که خیلی به حقوق بشر و حمایت از مبارزه با تبعیض و اینجور چیزا اهمیت میدن، خب این مثلا براشون مهمه. این یادبود رو به این شکل اینجا بغل دریا درست کردن. این مسیر شیبدار نشون دهنده ورود تدریجی مردم به تاریکی و ناامیدی دوران هولوکاست و این دیوار شکسته هم نماد شکستن انسانیت در اون زمانه و این قسمت هم که حالت پله توری گذاشتن نشونه عبور از بحران و رسیدن به امیده. یه نکته جالبی هم که در مورد اروگوئه و آرژانتین وجود داره اینه که کنار خیلی از پناهنده‌های یهودی و اینا که به این کشور اومدن، خیلی هم نازی هایی که بعد از جنگ جهانی دوم تحت تعقیب بودن، قرار بوده دادگاهی بشن، دنبالشون بودن یا جرم و جنایاتی انجام داده بودن که خب بالاخره خیلی آینده درخشانی براشون توی اون قاره نذاشته بود، به آمریکای جنوبی فرار کردن و خیلی هاشون ساکن اروگوئه و آرژانتین شدن که خب بعد نسل و نسل اینجا زندگی کردن و بچه هاشون اینجا بزرگ شدن و خلاصه اونها هم بخشی از این جامعه شدن. خیلی هم شهر ورزشکاری هم میبینی، هر گوشه که نگاه میکنم توی این پارک ها و اینا. اینجا ببین خانمه داره میدوه، آقای داره میدوه میاد، دورتر هم یکی دیگه داره میدوه میاد. با اینکه هوا سرده ولی هر گوشه شهر رو نگاه میکنی همه دارن ورزش میکنن توی پارک ها یا دارن میدوئن. پارک هاشون هم همه از این وسایل باشگاه مجانی داره. یه مسیر خیلی طولانی پیاده اومدم دنبال یه علامت رستوران ببینیم واقعا رستوران هست و بازه. هست کلا شهر سوت و کوره، البته خب کنار ساحل و اینا هم هستن ولی زمستونه و سرده و خیلی اینجور شهرش رو پر سر و صدایی نیست. ماهی با سبزیجات سرخ شده، جاتون خالی، کنارش رومینا. یه چیز جالب دیگه هم در مورد این کشور که نشون میده چقدر براشون جلو بودن و پیشگیری کردن و آینده نگری مهمه اینه که یه قانونی تو این کشور چند ساله اعلام کردن که آوردن نمک روی میز رستورانا ممنوعه مگر اینکه بخوای و سوال بکنی اوکی، اگه از گارسون بخوای که برات نمک بیاره میارن ولی به صورت اتوماتیک روی میزا نمیذارن و اینم به خاطر اینه که میخوان سلامتی و تندرستی رو ترویج بدن، کاهش استفاده از نمک رو ترویج بدن و توی مدرسه ها و اینا به بچه‌ها یاد میدن که مثلا تا اونجایی که میشه با نمک یا نمک زیادی آشپزی نکنن. الان روی میز من ببینید نه نمکی هست نه سسایی مثلا کچاپ و اینجور چیزا رو تا از استاف رستوران نخوای برات نمیارم. پونتا کارتاست که جلوی من میبینین یه مرکز خرید خیلی لاکچریه توی مونته ویدئو، اما در گذشته این یکی از زندانهای شهر بوده. توی یک جریان خیلی جنجالی توی 1971 111 تا
زندانی سیاسی از اینجا فرار میکنن که بعدها یک کدوم از همون زندانیان میشه یکی از رئیس جمهورهای اروگوئه به اسم خوزه موجیکا. صبح زیباتون بخیر از مونته ویدئو، پایتخت اروگوئه. همچنان اینجا هستم. یک روز دیگر رو میخوایم توی این شهر بچرخیم و قشنگیاش رو ببینیم. توی میدون استقلال شهر هستم. پشت سرم مجسمه خود آرتیگاس هستش، قهرمان ملی اروگوئه، کسی که نقش خیلی پررنگی توی استقلال این کشور اوایل قرن 19 هم داشت. بعد از مرگش به قهرمان ملی این کشور تبدیل شد. یک فرمانده نظامی بود که سالهای آخر عمرش هم توی تبعید توی پاراگوئه به سر برد و خب مثل چرخه طبیعیه که خیلی جاهای دیگه هم زیاد میبینیم، بعد مرگش تبدیل شد به یه قهرمان ملی. مقبره خودش هم زیر همین مجسمه وجود داره و 2 سرباز همیشه ازش نگهداری میکنن. فکر میکنم اون ور باشه، یه چرخی بزنیم ببینیمش. اینجا دقیقاً مرکز شهره که شهر قدیمی و جدید مونته ویدئو رو به هم دیگه وصل میکنه. یه سری ساختمان‌های مهم دور این میدون هست که هر کدوم با معماری‌های متفاوت و از زمان‌های متفاوت تاریخن. یکیشون این ساختمون پالاسیو سالوو هست که 1928 یک معمار ایتالیایی اینو اینجا ساخته و یک ساختمون شبیه این توی بوئنوس آیرس هست که قرار بود ساختمون دوقلوی اون باشه. نکته جالبش اینه که یک زمانی این ساختمون نه چندان اونقدر هم بلندترین ساختمون کل قاره آمریکای جنوبی به شمار می اومده. الان توش یه سری خونه‌های مسکونی و آفیس و دفاتر تجاری و اینا هستن. این ساختمون تور اخکوتیوا، برج ریاست جمهوری، دفتر اصلی ریاست جمهوری توی اروگوئه. توی دهه 60 شروع کردن ساختنشو، ولی تازه چند ساله که افتتاح شده. سال 2009 شروع به استفاده ازش کردن. یه مقدار از دور میدون که میدون اینجاست، یه مقدار که عقب بریم این تئاتر سوئیس هستش که قدیمی ترین تئاتر کل کشور. 1856 ساختنش. ساختمون اصلی اپرا و تئاترها و نمایش‌های این مدلیه. این هم هتل رادیسون، بلندترین ساختمون این دوره که یکی از هتل‌ها و کازینوهای خیلی معروف و قدیمی شهره. از این کنار میشه رفت پایین، جایی که آرامگاه آرتیگاس هست. اینجا آرامگاهشه و این 2 سربازی که همیشه اینجا محافظت میکنن ازش. تاریخ استقلال اروگوئه 1855. تمام تاریخ‌های مهمی که به آرتیگاس ربط داره یا به استقلال اروگوئه رو توی قسمت‌های مختلف دیوار نوشتن. اینا هم تاریخ تولدش بوده، 19 ژوئن 1764. خوزه آرتیگاس. فرهنگ اروگوئه و آرژانتین خب خیلی شباهت‌های زیادی دارن و چند تا چیزی که خیلی بین این 2 تا کشور مشترکه و سرش دعواست که کی اول و کی بهتر و اینا. یکیش رقص تانگوه، یکیش غذاهاشونه که خیلی شبیهن، مخصوصا آسادو، همون باربیکیو آرژانتینی یا اروگوئی، و یکیش نوشیدن ماته است. این نوشیدنی که توی این بخش آمریکای جنوبی خیلی رایجه و همه بهش اعتیاد دارن و هر گوشه که نگاه کنی ببین الان اون دخترها روبروی من این آقای همه دستشون این لیوان مخصوص ماته هست با یه دونه فلاکس آب جوش و همینجوری این برگ یربا ماته رو
توی کل روز نیمه حالا اول روز هی مثل چایی میریزن با آب داغ و هی مینوشن، چون یکم هم خاصیت کافئین طوری داره مثل قهوه و آدمو بیدار میکنه دیگه. تو روز مینوشن و تا نزدیکای غروب. و نکته جالبش اینه که با اینکه همه این نوشیدنی رو مینوشن و همه بهش اعتیاد دارن، نوشیدنی که باید خودت درست کنی، یعنی نمیتونی مثلا بری توی کافه بشینی ماته سفارش بدی یا توی یه رستوران یا جایی مثل قهوه و چای و اینا. باید حتما دم و دستکش خودت همراه داشته باشی و اینا. ولی خب راحت هم، یعنی نه که سخت باشه، ولی یه فلاکس میخوای، یه ظرفش رو میخوای، نیش رو میخوای، برگاش رو میخوای، خیلی مقدار زیادی از اون برگ رو میخوای. واسه یه لیوان اینجوری نیستش که مثلا چای 2 تا برگ بندازی کافی باشه. و همون میکنن و بازار بزرگی هم هست از فروش تمام وسایلی که لازم داری، کیفای مخصوص، فلاکس‌های مخصوص، نمیدونم این لیواناشون مدل مختلف، پلاستیکی، غیر پلاستیکی، فلزی فلان. و خب هم ماته رو با همون نی که معمولا هم فلزیه با همون نی میخورن. این هم باز جز فرهنگ آدمای اینجاست و آرژانتین. اینجوری نیستش که نمی عوض کنن و کاملا چیز نرمال و جا افتادیه اینجا که نه دهنی همدیگر رو استفاده کنن مردم، حالا حتی اگه غریبه باشه همشون نباشن، نرماله. و این خب تو اکثر جاهای دیگه دنیا برای فرهنگ دیگه یکم شوک‌آوره، ولی اینجا کاملا اوکیه و نرماله. Can you guess which country I am from? Buenísimo, no entender. You understood, no? The States. No. No, acá No. ella me está haciendo una entrevista bien inglés. Ella habla solo inglés, yo solo español. Esto es una cosa de loco. Can you tell him the question? ¿De dónde crees que ella es? Estados Unidos. Americana. Inglés, No. Estados No. Unidos. No, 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 no. British. No, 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 no. ¿No? Australia. No. Germany. Okay, انگلیس، استرالیا، نه، آلمان نه. Very different. China, sos China. No. China. چین میگه نه. Africana. Okay, I show you pictures of my country, maybe you recognize. Okay. Voy a mostrar fotos. Ah. País y tienes que reconocer. Ay, me gustó, me gustó. Okay. Ella me va a mostrar fotos y yo Okay. cuestionario. Dibujito, no. India. No. Estamos ahí. No. Marruecos. Egipto. Very, very, very old. No. No. But Es que You are yo, in the decirle cor- que yo soy tan bruto, también decirle que... you like football? Fútbol, sí. Alemania. No. Bayern Munich, but no Alemán. Bayern, el No, Bayern. no, not German. ¿No? He's from another country. El jugador. Ali Dai. Sí. No. You know? No? Me la complicó hasta muy... ¿Quién es? Me tira foto. Have you ever seen him? No conozco el actor. ¿No? Actor, no, un actor. Jamás. Israel. No, the enemy of... به این میگه حماس. Ese es el enemigo. No, Irán. Es lo mismo. Irán, Todo you know? mismo, no. Decirle que... She says that it's the same. It's the same. It's not the same. Iran and Israel. Enemies. Decirle qué comida típica y come. قرمه سبزی. No. قرمه سبزی. Me- I show you. Pescado. But also mucho arroz con Arroz. carne. China. Mucho. No, Iran. You know Iran? ¿Vos, ¿Irán? Yes. Ah, de Irán sos. Irán. This, Irán, Irak. Mismo. different. Diferente. Neighbor. Vecino. Como... Neighbor. Like Uruguay and Paraguay. Ah, tan lejos. Ay, yo no enfrentamos. Obvio. قرمه سبزی. Asado. It's very good. Vaca. آره سی. بهش یه ذره عکس غذا همون نشون بدم دلش آب شه. فکر نکن خودشون خیلی گوش خوره و اینا. Clarísimo. Sí. Ahora entienden. Sí. Sí? Good. Very good. Sí, que carne. Sí, Sí. sí. Mucho carne. Mucho carne. ¿Algo español? No, poquito. Poquito. ¿Y qué haces acá?
¿Viaje? Viajó, sí. ¿En bicicleta? Viajó a Sudamérica por 100 días. ¿Por 100 días? Sí. Está buenísimo. Todos los países. ¿Todos los países? Sí. Todo Sudamérica. ¿Hasta ahora dónde has viajado? 30. Algo días, sabes, 30. algo sabes español. Mentirosa. Mujer mentirosa. Todas mienten. Decirle, todas mienten. All the women lie. میگه که خانوما همه دروغ میگن. میگه اسپانیایی بلدی؟ میگم نه، ولی خب خیلی میفهمم. یعنی تقریبا مکالمه اینجوری رو میفهمم همشو. ¿Qué hombre, bueno, de todos esos países, qué hombre con cuál te quedas? که عمر Mirá. guapa. Uruguay. Claro. No, but verdad, Uruguay. Uruguay. Sí. Bien. ¿En qué Me país gusta. esta La presencia? gente muy guapa. Cara bonita. Bonita. Más guapo que argentinos. Sí, sí, ¿Sí? sí. ¿Argentino? Okay, but Uruguay mejor. Gracias. میدون زابالاس اینجا توی شهر قدیمی مونته ویدئو. دورش مثل کل شهر قدیمی پر از ساختمانایی که با معماری استعماری و کولونیا درست شدن. خود میدون هم به سبک معماری اسپانیایی. میدون در است ولی یه جورایی مثل یه نیمچه پارکه وسط شهر. داخل بازار پورتو بهش میگن، بازار پورت، بازار بندر. This is the typical drink from here. Half and half, medium, half sweet wine, half sparkling wine. It's very If you nice. visit the supermarket, prove half and half. شراب هم شیرینه هم گازدار، نیمه گازدار، فریزانته. Very nice. Buenos días, buenas tardes. ¿Cómo están? Bien, gracias. ¿De dónde son? Irán. ¿De dónde? Irán. Irán. ¿Iraní? Sí, Irán. Qué lindo. Bienvenida. Gracias. ¿Te gusta almorzar aquí? خب یک دل گرسنه خودش رو هدایت میکنه به اون جایی که باید هدایت بکنه. تصوری نداشتم که این مارکتی چجوریه. فکر کردم مثلا دست فروش و میوه فروش و اینجوری هم. ولی رستوران‌های خیلی باحال و خفن. یه چرخی بزنیم بعد بریم بشینیم یک غذای اروگوئه‌ای بخوریم. این بازار قبلا هم همینجوری بازار میوه و اینا بوده، ولی خب الان شده مرکز آزادی و رستورانایی که پاریا سرو می‌کنن. پاریا به این غذاهایی میگن که این آسادو در اصل باربیکیوی معروف آرژانتینی اروگوئه که گوشت‌های مختلف و سوسیس و اینا رو جلوی خودت گریل میکنن و یه میکسی از اینا رو با عنوان پاریا سرو میکنن. جلوی گریل نشستم و یه دونه از این ریبای استیک ها شراب قرمز اروگوئه و یک لیوان شراب کانات که شراب معروف اروگوئه است. به صنایع سیاه شراب محکم و پرطعمیه، خیلی تنده و خوشمزه. گوشت گاو توی اروگوئه خیلی کیفیت بالایی داره و جزو غذای اصلیشونه. مقدار گاو هم توی این کشور خیلی قابل توجه. به ازای هر یک آدم 4 تا گاو توی اروگوئه وجود داره. خب یکی از با کیفیت‌ترین گوشتایی که امکان داره تو زندگیت بخورید. اینجا هم مثل آرژانتین پورشن‌ها بسیار بزرگه، فوق‌العاده است. منظره گوشتش فوق‌العاده است، کاملا تازه، قشنگ. کیفیت گوشت قشنگ حس می‌کنید.
یه استیک و یه لیوان شراب شد 1535 پزوس که میشه 36.7 دلار آمریکا، 32 یورو. از شهر مونته ویدئو خداحافظی میکنم. اومدم ایستگاه ترمینال اتوبوس بلیط گرفتم برم به کولونیال. 2 ساعت خورده‌ای فاصله داره با اینجا. میرم امشب اونجا میخوابم و فردا کولونیال رو با هم میبینیم و از اونجا با کشتی بعدش دوباره برمیگردم بوئنوس آیرس. بلیط اتوبوس هم 12 یورو بود. یه روز جدید در اروگوئه. من دیشب از مونته ویدئو خارج شدم. دیشب آخر شب رسیدم به کولونیال و الان هم توی کولونیال هستم. کولونیال دل ساکرامنتو یکی از شهرهای کوچیک و فوق‌العاده زیبای اروگوئه که مرکز تاریخی این شهر جزو 2 میراث فرهنگی یونسکویی هستش که تو کل کشور اروگوئه وجود داره. این شهریه که سال 1680 پرتغالیا تأسیسش کردن و تو طی تاریخ بین مثل توپ پینگ پونگ بین اسپانیا و پرتغال هی رد و بدل شده. واسه همین معماری شهر و همه چیز یه چیز میکسیه از اسپانیایی و پرتغالی. مثلا خیابوناش همینجا میبینی سنگ فرش هستن به سبک پرتغالی و خیلی از ساختمونا و کاشیکاریا و این چیزاشون هم شبیه پرتغالی هست. خیلی دور نیستیم به مرز برزیل و به مرز آرژانتین بسیار نزدیکیم. اینجا بغل رودخونه پلاتا هستش که با فاصله 1 ساعت کشتی میشه به پایتخت آرژانتین و بوئنوس آیرس رفت. راحت ترین و سریع ترین راه رسیدن به اروگوئه معمولا از آرژانتین هست و میگم سریع ترین راهش هم از همین طریق کشتیه. الان داخل دیوارای قدیمی شهریم و این منطقه اینا همش جز میراث فرهنگی یونسکو. اینجا قبلا یک خونه بوده به این شکل بهش میگن خونه فرمانداران که فرماندارای پرتغالی اون موقع اینجا رو برای اقامتگاهشون درست کرده بودن به سبک پرتغالی با دیوارهای بلند سنگی. چیزی دیگه از خونه اینجا نمونده ولی جایگاهش رو از این سنگ‌ها اینا مشخصه که اینجا بوده و نقشه خونه هم به این شکل. تابلوی خیابون هم این شکلی روی کاشی سفید و آبی هم سبک پرتغالی. این فانوس دریایی کولونیا هم خیلی معروف و جزو جاهای مهم شهره. این شهر فوق‌العاده آروم و در آرامشی که می‌بینید توی گذشته بالای 10 بار مالکیتش عوض شده بین پرتغال و اسپانیا و کلی جنگ و خونریزی سر این کسی که جا بوده. خیلی موقعیت استراتژیک خوبی داره بغل رودخونه. رود که حالا بهش خیلی جالب اینا میگن رود پلاتا ولی رو نقشه ببینید در اصل دیگه بغل چسبیده به دریاست و یه جوری دریا حساب میشه. شباهتی به رود نداره ولی حالا این رود پلاتا که دقیقاً روبروش اون ور میشه بوئنوس آیرس و اون موقع یکی از بندرهای اصلی ورود به آمریکای جنوبی بود. خب موقعیت خیلی خوبی رو برای اینجا فراهم میکرد و همیشه بین پرتغال و اسپانیا سر اینجا دعوا بود و محله اصلی قاچاق بین این دوتا استعمارهای قدرت‌های استعمار بزرگ هم بود. یعنی کلی وسیله نظامی و جنگی و چیزای دیگه از بین جاهایی که در تصرف اسپانیا بودن و پرتغال از این بندر اینجا قاچاق می شده و خیلی از خونه‌های قدیمی اینجا رو اگه توشون برین درهای مخفی، زیر زمین‌های مخفی اینا دارن به خاطر اینکه هی بین این جابجایی‌هایی که انجام می شده همیشه خونه‌ها رو یه جوری می‌ساختن که فرماندارا و کسایی که اینجا بودن بتونن اگه دوباره جنگ شد راه فراری داشته باشن. این هم یه نمایی از رود پلاتا که من بهتون میگم دریا، حالا تو بگو روده اون فرش معلوم نیست و آغاز
دریا و اقیانوس اینجا. در مورد خیلی از چیزایی که اروگوئه توش پیشرو هست تو این قاره حرف زدیم. سیستم بانکی هم یه دونه از همون چیزاییه که خیلی به پیشرفت این کشور کمک کرده. سیستم بانکی اروگوئه بسیار قابل اعتماد و پیشرفته هست و به خاطر خیلی از قانونای خیلی شفافی که گذاشتن تا جلوگیری از فساد بکنه و فساد رو خیلی به سطح پایینی بیاره. میگم توی قاره‌ای که بسیار توش فساد رایجه، باعث شده که خیلی از سرمایه‌گذارای این قاره و حتی خارج از قاره پولاشون رو بیارن اینجا، مخصوصا از آرژانتین و برزیل. یکی از محبوب ترین مکان‌ها هست برای سرمایه‌گذاری‌های آفشور توی این قاره و همین هم به اقتصاد اینجا خیلی کمک کرده. کلاً توی خدمات مالی و سرویس‌های مثلا دیجیتالی و اینا یک هابی شده توی آمریکای جنوبی و خدمات اینجوری رو در سطح جهانی و بالا ارائه میده و جایی شده که خیلی از شرکت‌های خارجی هم پولشون و دفترشون یا مرکزشون رو میارن اینجا واسه سرویس های آنلاین. میدونی اروگوئه به نظرم خیلی چیزای جذاب و اینا توی فرهنگ زیاد داره، ولی چون خیلی این جذابیت ها و چیزای متفاوتش برای ما خیلی شبیه مثلا همون فرهنگ آرژانتینی هست، مثل غذاهاشون، رقصشون فلان و اینا، خیلی خوب زیر سایه اون کشور قرار میگیره. آرژانتین چون کشوریه که خیلی سخت به ایرانی‌ها ویزا میده و دیدنش مثلا برای ایرانی‌ها با پاس ایرانی خیلی سخته، به نظر من اروگوئه یه آپشن خیلی خوبیه که آدم بیاد با اون فرهنگ و اینا آشنا بشه. نمیدونم راستش که چجوری شرایط ویزا با پاس ایرانی چجوریه، ولی حدس میزنم که به سختی آرژانتین نیست. ولی خب وقتی از آرژانتین رو سفر کنی بعد بیای اینجا، خب یکم تعداد چیزایی که میتونی ببینی و برات جدید باشه کمه دیگه. خب کشور خیلی کوچیکیه در مقایسه با آرژانتین که این همه جای دیدنی داره، واقعا نمیتونه رقابت بکنه. و از اون طرف چیزایی که حالا خاصه و جزء فرهنگشونه و مثلا برای ما متفاوته، مثل ماچه نوشیدن، آسادو، تانگو، همه اینا رو خب آرژانتین هم می‌بینی، حالا مثلا تفاوتاش اینجا مینیماله. واسه همین اونقدر یهو جذابیت آنچنانی نداره که یهو مثلا بگی با یه کشور خیلی جدید اومدم. ولی خب کشور کوچیک و نقلی و جذابیه، جذابیت خودشو داره. بیشتر جذابیتش اون حس و حال و آدماش و ایناش هستن، وگرنه چیزی اونجوری نمیبینی که بگی چشمام باورش نمیشد چی دید. از اون طرف ولی خب آرژانتین هم باشه انقدر مسیر اومدن به اینجا کوتاه و راحت هستش که ارزش داره آدم چند روزی هم بیاد یه سر اروگوئه رو ببینه. در مورد اروگوئه این چند روز زیاد حرف زدیم از اینکه چقدر تو خیلی از مسائل پیشرفته و پیشرو هستن. از سیستم آموزششون حرف زدیم، از سیستم مالی و بانکیشون حرف زدیم، از اینکه چقدر به حقوق مساوی اهمیت میدن، چقدر به محیط زیست اهمیت میدن و یکی از اقتصادهای پیشرو این قاره هستن. با سرانه تولید ناخالص داخلی دوم این قاره بعد از شیلی و حتی بالاتر از کشورهای همسایه‌شون. به نظرم اروگوئه از اون کشوری که باید در موردش بدونی، فقط با دیدن متفاوت بودنش رو نمیتونی ببینی. شاید زیبایی‌هاش با مقایسه با همسایه‌هاش کمتر باشه، اما اینکه چجوری تونستن کشور به این کوچیکی رو انقدر پیشرفته و پایدار مدیریت کنن واقعا قابل تحسینه. توی کامنت‌ها برام بنویس آیا به نظرت لقب سوئیس آمریکای جنوبی رو به درستی داره این کشور یا نه. من هم کم کم به سمت بندر کولونیا میرم و از این کشور خارج میشم، برمیگردم به بوئنوس آیرس و کم کم تو چند روز آینده از آرژانتین خارج میشم، میرم به سمت شیلی، کشور بعدی توی این سفر 100 روزه در آمریکای جنوبی. همراه من باش این سفر. کانال رو سابسکرایب کن تا ببینیم که این سفر به کجا میرسه و من موفق میشم هر 12 کشور این قاره رو توی این 100 روز ببینم یا نه. ولی این کشتیه میتونی بیای بالا بیرون وایسی. اونی که باش اومدم اصلا نمیتونستی هیچ رو ببینی.
سفر شیلی جاده‌ای که قرار ازش رد بشیم جاده بس عجیب. اینجا قشنگ میشه جاده. مارپیچی جاده رو دیدید. غذای دریایی توی شیلی فوق‌العاده است.